بسم الله الرحمن الرحیم. زائرین بسیار کلان تعداد چی و بسیار زیاد تعداد چی امسال بایرود رفته نتونستن و خوش شما خبر هستین که اکثر زائرین چی از پنجاب یا بعضی از کویته اینا و افورت نمیتونن یا نمیتونستن که بایر بورن. تعدادی کم امسال زائرین رفتن و خود رساندن در 40 و پیدل روی 40 و در قافله عشق شریک شدن. وجوهات ازی که مثلا پس پشت ازی چی علت میتونه یا فیکترز چی است یا ایده جای خو، لیکن چیزی که ما در نظر از ما مهم است اویه که از یک طرف سیاسی پارتی مثلا سیاسی مذهبی پارتیا مانند شیعه علما کونسل یا خود مجلس وحدت مسلمین که همیشه در صحنه هست و مایند میدان تا حتی الامکان کوشش مونن که مثلا مشکلی ازی مردم یا مشکلی یک سوسایتی شیعه را باید حل کنه در پاکستان و حق بگیره. یک پارتی یا یک رهبر او تیم کار میتونه که به تعداد زیاد مردم پشت از ایستاده باشه. البته ای که پس پشت از مجلس وحدت مسلمین چرا افراد هانیه یا مثلا اوتر که باید مبودک اوتر نیه یه خود خیلی علت دیگه داره یا علت های دیگه داره و بیمانه، لیکن بهر حال اگر مانند 40 ولی جلوس که در سراسر پاکستان بر شد و مردم میمدن در احتجاج یا در لانگ مارچ و او اعلان که علامه راجع نصیر صاحب کرده بود او را کامیاب مکدک، به نظر از ما که حکومت حتما فیصله خو نظرثانی مکد و مثلا ایراواز مشد بایروت. کلانترین در نظر از ما که ای بایروت بند شد خودی زائرین بود و خودی شیعان پاکستان مقصر هسته که در تعداد زیاد، یعنی شما توقعین در کراچی هم اگر متوقعینی که نه از اونجا لانگ مارچ شروع کردن زیر سرپرستی مجلس وحدت مسلمین او تعدادی که باید میمدن از خاطر امام حسین و او شعارها و او سلوگن و او نعرهایی که همیشه اینا میزدن یعنی شیعیان پاکستان خاصا شیعیان کراچی او دیده نشد و امیتر شما توقعین در علمدارات اگر علامتی در نگرفته شد اول روز ولا یعنی اول در علامتی در نه و دویم نیش هم امیتر که گفت مو بسار مبری شما توقعین تعداد سے زائرین نبودک و زائرین که در میمادن در اینجی علمدارات یا شهدا چوک شریک مشدن متاسفانه شریک نشدن و بسیار تعداد کم بود. حتی در اول علامتی در نمو توخ کردی که امو زائرینی که از پنجاب هم بود امنا در منی علمدارات هم بود منی شهدا چوک در ندادن ایک دوکه شاید مردمی از مو بوده. لذا برادر من وقتی که شما خودون شما در صحنه نباشین و شما مردم در صحنه نباشین دیگه او کار که پیش نموره، کار در هدف خو نمیرسه. باید سوسایتی هم لیدر آماده باشه، برنامه داشته باشه، هم مردم آماده باشه. و من تاریخ متوق من اهل بیت علیهم السلام آماده بوده پروگرامینگ داشتن، لیکن مردم آماده نبود، مردم اینا ساعت ندادن و حقوق از نه غصب شد. امروز هم در من سوسایتی میترسته که باید برای حق و آواز بالکنی. البته به معنی نیست که مو بعضیا دیسی سیکولر باید بگه که مثلا کلاشینکوف بالکنی یا اسلحه بالکنی یا هتیار بالکنی، نه، امو به طور یک پرامن احتجاج تو ریکارد میتونی گورنمنت پرشرایز میتونی که ای گورنمنت باید امو حق و حقوق تو را رعایت کنه یا مثلا تو کنوینس کنه که مثلا یک اینترنشنل سطح طور پر یک سکیورتی مسائل است و مودرو نمیتونی یا داخلی که است. خب او هم البته برای خود سوال است که چرا نمیتونی، لیکن خب هر حال مردم باید در نظر از ما برم شده در نه و در سطح پاکستان عالی خبر ندارم که ایرا لید نتونستن یا مردم سستی کردن. در نظر از ما مردم سستی کردن، زائرین سستی کردن، شیعان پاکستان سستی کردن و حکومت هم برایش پریشر نمات و اینی مسئله پیش آمد. خدا مورا همیشه در صحنه بیله و خدا از مؤمن ضعیف بچی مایه. روایات هم است که از مؤمن ضعیف بچی مایه
تیار یار لغمه تیار که مو بخوری بس بعد بور زیارت کنی ایترم نموشه قربانی داده موشه باید قربانی البته نه که انسان خود بور جان خود بیده مثلا امی تحت استطاعت خود قدرت خود نمیزی احتجاج اگر شرکت مکد مسئله حل میشد. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.